اگه درآمد شما 4 برابر بشه چی کار میکنید؟ چه تغییری تو زندگیتون اتفاق میفته؟ بالاخره زندگی بهتر میکنیم دیگه. زندگیمون بهتر از این میشه که الان وضعیت خرابه. خیلی به من کمک میکنه، میتونم وامامو پرداخت کنم، میتونم کرایه خونه‌مو بدم، متعلم. ما هم که آرزو داریم ان شاءالله اول بریم کربلا، بعد بریم مکه اینا، و بعد هم جوانایی که تونستیم کمک کنیم. ازدواج میکنم، خونه بزرگتر میخرم، ماشین بتونم میخرم. چیه؟ میخوام بهترین لذت دنیا رو میبرم دیگه. الان یه پشت موتور نیستم. خونه بهتر میگیرم، زندگی بهتری دارم و بچه‌ام راحت‌تر معروف میرسم، راحت‌تر زندگی میکنم. علی جون ما وضعمون انشالله خوب میشه. همه چی میخرم. یه موتور میخرم، یه کمد میخرم، یه اتو برای مادرت، یه یخچال بزرگ. شاید خونه رو هم عوض کردیم، رفتیم یه خونه بزرگی اجاره کردیم. خلاصه همه چی میخرم. یکی از من زهرا بخر. اون چیزی نیست، برای تو هم میخرم. میدونستید درآمد نفتی ایران تو 4 سال گذشته 4 برابر شده؟ یعنی درآمد خانواده 70 میلیون ایران 4 برابر شده. حالا وضعیت شما بهتر شده یا بدتر؟ واسه من فرقی نکرده آقا. واسه من اصلا فرقی نکرده. فکر کنم 36 دلار بوده، یه زمان رسید به 150 دلار. والا خیلی پایین اومده. یعنی ملت کلا قدرت خریدشون اومده پایین. تنها ما نه. نفت 9 دلاری با خشکسالی که واقعا وحشتناک بود، در همون زمان تورم به 11.5% رسید و امروز با نفت که 90 دلار درآمد ما هست، شما سوال کنید که تورم در جامعه چقدر است. بودن 25 و 4-5 قدرت خرید مردم خود دولت داره میبینه، نیاز نیست ما بگیم. آقای دکتر، بحث گرونی رو بالاخره قبول دارید یا نه؟ خاطرتون هست چند ماه پیش شما توی مصاحبه‌ای تقریباً گرونی رو کلاً رد کردین و گفتین که بعضی رسانه‌ها و مطبوعات عامل دامن زدن به گرونی هستن و گرونی چیز واقعی نیست. روز به روز الان گرون میشه اتفاقا. الان نگاه کن، مرغ چون موقع شد 1200، الان چرا 2200 تومان. خیلی شما حساب کن، برنج 1200 تومانی شد یه دفعه 5000 تومان. حالا اومده پایین داده شده 3000 تومان. پس این رو حساب بکن. باید این نمود این افزایش درآمد یک جوری توی اقتصاد کشور رخ بده. به نظرم این نمود پیدا نکرده. خیلی سیاست گذاری های 2-3 سال گذشته به نظر نمیاد تاثیر مطلوبی توی اقتصاد امروز ما داشته باشه. بحث این هستش که افکار عمومی تقریبا یه لایه پایین‌تر شما برید، سوال عامه مردم این هستش که آقا ما نفت بشکه 50 دلار میفروشیم، وضعیتمون همینه، 150 دلار هم که میفروشیم همینه، این پول نفت پس چی میشه؟ به من مربوط نیست، به ما مربوط نیست. نه کمش به ما رسیده نه زیادش. مردم در فشار بیشتری هستند. هر کاری که شده تأثیر برعکس شده، تأثیر بهتر زندگی کردن مردم نشده، تأثیر وارو شده. خبر ندارین شما که الان این کاسبا شما الان تشریف داشته باشی ببینیم مثل کوچه شده، هیچ کی در این دکونه چرا من ایشون نشستی؟ خبری نیست. از اون طرف هم که مالیات هی تون میاد، مالیات بر درآمد میخوان، مالیات بر در نیومدن میگیرن. مثلا من میگم که شما کارمندی، هر جور حساب میکنم ما 500 تومن حقوق میگیری، اون وقت میای مستاجر هم هستی 480 تومنش اجاره خونه میدی. چیکار نه چه جوری زندگی میکنی؟ خب من خودم الان مات و مبهوت موندم. من خودم چه جوری زندگی میکنی با 20 تومن؟ خیلی بازار وضعش خراب شده، خیلی بدتر شده بهتر نشده. حالا نفت و سر سفره‌های مردم میبرید یا نمیبرید آقای دکتر؟ نفت سر سفره‌های مردم، البته من دیدم بارها گفتن احمدی نژاد اینو گفته، خب من اینو نگفتم، نقل